شب بعد از یه روز سخت و کاری رسیدم خونه و داشتم با خانومم شام میخوردیم که خانومم رو کرد به من و گفت میخوام یه مسئله مهمی رو باهات در میون بذارم. بهش گفتم الان حوصله ندارم، از صبح سر کار بودم. گفت خیلی طول نمیکشه. گفتم نمیفهمی از صبح سر کار بودم، دارم واسه تو و همه بدبختیامون تو این زندگی میجنگم. یهو رو کرد به من و گفت ای کاش من بمیرم و دیگه تو بدبخت نباشی. منم خب عصبانی بودم، یه چیزی گفتم آره ای کاش همین امشب همین اتفاق میافتاد. یهو شوکه شد، یه لبخند زد و رفت تو اتاق. یه چند ساعت بعدم من رفتم کنارش بخوابم. خواب بود. نگاش که کردم دیدم واقعا من زیباترین زن دنیا رو دارم. موهای افشونش، ابروهاش، صورتش. هیچی بهش نگفتم. همون شب خوابیدم و صبح که بیدار شدم دیدم تنش سرده، بدنش مثل چوب شده. هرچی صداش کردم جواب نمیداد. شوکه شده بودم، باورم نمیشد چه اتفاقی افتاده بود. باورم نمیشد که یه جمله بتونه اینقدر تأثیر بذاره که قلب یه آدم از تپش بیفته. شایدم خانم من اون شب تموم نکرد. همه اون شبایی که آرایش میکرد و من نمیدیدم، غذای خوب میپخت و من نمیفهمیدم، واسه زندگیمون اونم تلاش میکرد و من اصلا متوجه نمیشدم، هر شب میمرد و زنده میشد. راستی اون شب میخواست خبر باردار شدنشو به من بده و من فقط با یه جمله خودش و بچه‌مون و همه آینده و آرزوهامونو کشت. مراقب حرف زدنتون باشید. حرفا بیشتر از گلوله ها آدم میکشه.